باور بکنید طرف سرطان خون داشته، الان راننده تانکره، 10-12 ساله. دکتر بهش گفت سرطان داری؟ گفت سرطان چیه؟ انا لله و انا الیه راجعون. روحی من بالای سرطانه که من دست رو قلبم بذارم که دکتر گفت سرطان داری، یعنی میمیری. قبل از اینکه بمیرم سرطان منو بکشه سکته بکنم. نمیدونم داستانش بهتون گفتم یا نه. میگه من سرطان رو با 2 چیز درمان کردم. این طرف زنده است، کل خانوادهشون اصلا چه یک مجموعه بابرکتی هستن که برای دین خدا دارن تلاش میکنن و برای نصرت بندگان خدا. بضاعت هم ندارن. بچه هاش تو خونه نشستن دارن نوار سخنرانی علما رو تکثیر میکنن، زن و مرد دارن توزیع میکنن تو روستاها. شاید از شکمشون زدن یه دستگاه تکثیر خریدن. عیالوار رفت دکتر بهش گفت سرطان داری. گفت انا لله. میگم سرطان داری؟ عجب، تو عجب آدمی هستید. خودش زندگیشو تعریف میکنه، میگه من سرطانو با 3 چیز معالجه کردم. یکی کار خدا، شکر خدا، انا لله و انا الیه راجعون. تو اولین لحظه‌ای که دکتر به من خبر داد، نگذاشتم که خبر دکتر تیری سهم‌آلود به سینم و روحیم و ارادم و توکلم به خدا باشه. انا لله و انا الیه راجعون. دوم میگه شیمی درمانی کردم سرطان، نه با آمپول زیر پوست، نه با برق، با روزه پنجشنبه و دوشنبه، با روزه شیمی درمانی کردم خودمو. و سوم با نیش زنبور عسل. معذرت میخوام. میگه لباسم در آوردم فقط هاف. رفتم اونجایی که کندو بود، دست زدم، آمد تو بدنم، اونقدر دست زدم که هرچی زنبوره کل بدنم بپوشونه و تا میتونن نیش بزنن. میگه وقتی شروع کردن کافی نیست 4 تا زنبور تو رو نیش بزنه. میگه وقتی شروع کردن یک کمی سرگیچه بهم راه پیدا کرد، دست داد. بعد خوب که دیگه خسته شدن از نیش زدن، خودمو تکون دادم رفتن. خانم شربتی آبقند اینا آماده کرد. دیدم که سرگیجه دارم، استراحت کردم. بعد چیزایی نوشیدم، یه دوش گرفتم. اول سرگیچه بهم دست داد، بعد دیدم کم کم دارم سر حال میشم. بعد دیدم که نه، راستی داره بدنم رو فرم میاد. گفتم یه آزمایش دیگه بکنم. 7-10 تا از دوستای صمیمی که من توشون از همه پیرتر بودم، گفتیم بریم صحرا مسابقه 2. مسابقه 2 گذاشتیم، دیگه من اول شدم. گفتم الحمدلله. و این 3 تا دارو رو برای هر کسی که سرطان داره تجویز میکنه این آقا به عنوان یک طبیب. الان انا لله الصبر عند الصدمه الاولى. وقتی که خبر ناگواری بهت دادن در جا صبر. چه درباره خودت سرطان داری، فلان داری، قدرت‌های غیبی هست در درون خود انسان. اتقوا فراسة المؤمن فانه ينظر بنور الله. این حدیث شنیدید؟ از فراست و تیزبینی مؤمن بترسید، چون با نور خدا داره میبینه.
انسان به جایی میرسه در عبادت و تقوا و تدین و توحید و ایمان و متواضع بودن در مقابل خداوند که خداوند میگه دیگه الان من با این بندم یکی شدم. چشمش که میبینه با چشم من میبینه، گوشش که میشنوه با گوش من، اصلا دستش من شدم، جلو به شرکت میکنم، پشت سرش از همه طرف احاطه کردم این بنده رو. واقعا قدرت های غیبی وجود داره. منظورم از قدرت های غیبی جن نیست،